بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی هستم در ادامه مباحث گذشته در رابطه با فضیلت علم و دانش که باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود. ما در جلسات گذشته صحبت کردیم که خداوند عزوجل شهادت و گواهی علما رو در کنار شهادت و گواهی الله متعال و فرشتگان ذکر کرده و این بزرگترین دلیل بر این هست که علم و علما از جایگاه بسیار بالایی در قرآن کریم برخوردار هستند. همچنین صحبت از این کردیم که الله متعال به ما دستور داده، گفته اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. از الله متعال اطاعت بکنید و از رسول خدا صلی الله علیه و سلم اطاعت بکنید و اولی الامر، که هدف از اولی الامر یعنی صاحبان علم و صاحبان حکومت، یعنی علمای مسلمان و حکام مسلمان، و اطاعت از اینها رو در کنار اطاعت خدا و رسول خدا صلی الله علیه وسلم آورده، البته به شرط این که اطاعت از اینها در تناقض با اطاعت خدا و رسول خدا صلی الله علیه وسلم نباشد، وگرنه در غیر این صورت لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، هیچ طاعتی برای مخلوق در برابر معصیت خالق وجود ندارد. اما به هر حال اینی که پروردگار در کنار خدا و رسول صحبت از اطاعت از علما کرده، دلیل بر این هست که در واقع علم و علما از جایگاه بالایی برخوردار هستند و ما باید این جایگاه رو بشناسیم، بدانیم و به دنبال علم و دانش بریم و بهش عمل بکنیم تا اینکه در دنیا و آخرت به سعادت برسیم. حجت الهی در روی زمین به وسیله علم و علما کامل می شود. میدونیم که در امتهای گذشته، در میان انسانهای گذشته، الله متعال در میان هر قوم و هر ملتی برای اتمام حجت و برای راهنمایی بشریت و برای رسیدن بشریت به سعادت پیامبری میفرستادند که اونها رو راهنمایی میکرد، اتمام حجت میکرد، توحید الهی رو به گوش اونها میرسوند و این گونه اتمام حجت میشد. و الله متعال هم در این راستا میفرماید لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تا اینکه مردم بعد از انبیاء علیهم السلام نزد الله متعال حجتی نداشته باشند، یعنی این گونه الله متعال حجت رو بر اونها کامل کرده است. اما بعد از خاتم النبیین، بعد از محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، دیگر پیامبری نمی آید، بلکه مسئولیت دعوت، مسئولیت اتمام حجت، اینی که سخن انبیا رو، توحید و یکتاپرستی رو به گوش مردم برسونند، به عهده علماست. این هست که همیشه باید در میان امت گروهی وجود داشته باشند که امت رو امر به معروف و نهی از منکر بکنند، دیگران رو، غیر مسلمانان را به سوی اسلام و به سوی دین دعوت بکنند و حجت الهی رو بر مردم تمام بکنند. این هست که در واقع علما و صاحبان علم و دانش بعد از محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم در این امت کار پیامبران رو انجام میدن، یعنی کار دعوت رو، کار اتمام حجت رو. در نتیجه این خیلی مهم هست. این هست که نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من سلک طریقا یطلب به علما سهل الله له به طریقا الی الجنه. کسی که راه علم و دانش رو در پیش بگیرد، الله متعال راه بهشت رو برایش آسان می کند. و امروزه وسایل علم و دانش زیاد هستند.
ما میتونیم روزانه یک آیه از آیات قرآن کریم رو مثلا با ترجمه بیاموزیم. میتوانیم روزانه یک حدیث از احادیث نبی اکرم صلی الله علیه و سلم رو یاد بگیریم. میتوانیم روزانه یک حادثه از حوادث سیرت پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو یاد بگیریم. میتوانیم روزانه داستانی از داستان صحابه سلام الله علیهم رو یاد بگیریم. یک مسئله فقهی و یک مسئله شرعی، به ویژه امروز با این فضای مجازی و با این شبکه‌های اجتماعی و امکانات گسترده‌ای که برای علم و آموزش وجود دارد. بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که همانا فرشتگان بالهای خودشون رو زیر پای طلاب علم و کسانی که به دنبال علم و دانش میروند پهن میکنند و این فضیلت بالایی است. همچنین پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در ادامه حدیث فرمودند که مخلوقات آسمانی و مخلوقات زمینی و ماهی‌های دریا برای عالم استغفار میکنند، طلب مغفرت و رحمت میکنند. اون عالمی که علم رو بیاموزد، به مردم یاد بدهد و خودش هم به علم خودش عمل بکند، هم میتواند به سعادت برسد و هم این که از این فضایل برخوردار باشد. در ادامه حدیث نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند فضیلت عالم نسبت به سایر انسانها مانند فضیلت ماه شب 14 بر سایر کواکب و بر سایر ستارگان هست. چگونه ماه شب 14 خیلی پرنور و خیلی محکم و استوار هست و در واقع خیلی برتری دارد بر سایر ستارگان، عالم در برابر سایر انسانها همینطوری هست. و بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ان العلماء ورثة الانبیاء، علما وارثان انبیا هستند و انبیا لم یورثوا درهما ولا دینارا، انبیا درهم و دیناری به ارث نگذاشتند، بل ورثوا العلم، بلکه اون چه که انبیا علیهم السلام به ارث گذاشتند علم هست، دانش هست، علم دین هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند فمن اخذه اخذ بحظ وافر، کسی که این علم و دانش انبیا علیهم السلام رو یاد بگیره سهمیه بزرگ و حظ بزرگی و نصیب بزرگی از این علم و دانش برده. در نتیجه قطعاً علم و دانش باعث سعادت انسان در روی زمین می شود. و نکته دیگری که در فضیلت علم و دانش وجود داره و ارزش داره این هست که علم باقی میماند ولی مال از بین می رود. شما ببینید یاران محمد و رسول الله صلی الله علیه وسلم، کسانی رو که برای ما احادیث رو نقل کردند، ابو هریره رضی الله تعالی عنه، عبدالله ابن مسعود، عبدالله ابن عباس و خیلی از صحابه، عبدالله ابن عمر رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، امروز بعد از 1400 سال ما احادیث اونها رو میخونیم و میخونیم عن ابی هریره رضی الله تعالی عنه، عن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما، عن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما. 1400 سال داریم از اون علم و دانش استفاده میکنیم و اجر و پاداشش به اونها میرسد. اما کسانی که در روز ثروت داشتن، سرمایه داشتن، پول داشتن، کجاست؟ آیا امروز ما از سرمایه و پول اونها داریم استفاده میکنیم؟ نه. پس علم باقی میماند و علم و ثروت از بین میرود. شما تمام علما رو در طول تاریخ بعد از صحابه، تابعین، تبع تابعین، امامان، مصلحان رو در طول تاریخ نگاه بکنید. امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، ابن تیمیه، محمد ابن عبدالوهاب، شخصیت‌های بزرگ، ابن قیم، علامه ابن کثیر و شخصیت‌های بزرگی که در طول تاریخ اومدن، امروزه ما همش داریم از علم و دانش اونها استفاده می‌کنیم. اما کسانی که در طول تاریخ اومدن، مال داشتن، ثروت داشتن، سرمایه داشتن، کجاست مال و ثروت و سرمایه‌شون؟ این است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث، هنگامی که ابن آدم از این دنیا برود عملش قطع می شود مگر از سه چیز: صدقت جاریت او علم ینتفع به او ولد صالح یدعو له. عملش قطع می شود مگر از سه چیز. صدقه جاریه، بله،
کسی مالش رو صدقه بکند، صدقه جاریه بکند، کتابی بخرد و وقف بکند، چاهی بخرد و وقف بکند، ساختمانی بخرد و وقف بکند، این بعد از مرگش باقی میماند و ثواب و اجر و پاداشش بهش میرسه. او علم ینتفع به، یا دانشی که ازش استفاده بشود، حدیثی رو نقل بکنه، قرآنی رو نقل بکنه، کتابی رو بنویسد، دانشی رو در اختیار مردم قرار بده، به 10 نفر علم و دانش بیاموزد که آموزش علم و دانش توسط اونا همچنان ادامه پیدا بکنه. اینها همه علم هستند و دانش هستند که ثوابشون تا قیام قیامت باقی میماند. و مطلب سومی که در این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بهش اشاره کردن، او ولد صالح یدعو له، یا فرزند صالحی که برایش دعا بکند. پس علم ماندگار هست، دانش ماندگار هست و میتواند اجر و پاداشش تا قیام قیامت به انسان برسد. چه بسا انسانهایی که امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داوود، امام نسائی، شخصیت‌های علمی که در طول تاریخ اومدن، صدها سال هست که قرنهاست که در قبر خوابیدند، اما به خاطر اون علم و دانشی که در دنیا گذاشتن ثواب این کارها جریان دارد و به اونها میرسد. این هست که علم و دانش نه تنها این که در دنیا چراغی است بر فراز راه انسان و انسان را هدایت می کند، بلکه بعد از مرگ انسان هم باقی میماند و برای انسان تا قیام قیامت، تا زمانی که انسانی در روی زمین وجود دارد، اجر و پاداش نوشته می شود. این هست که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در اون حدیث صحیح به علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه گفتند که لئن یهدی الله بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، اگر الله متعال به وسیله تو یک شخص رو هدایت بکند، از شتران سرخ رنگ هم بهتر است. شتران سرخ رنگ در اون زمان بهترین اموال عرب بودند. امروز باید بگیم که اگر الله متعال به وسیله علم و دانش و دعوت یک نفر رو به سوی توحید و یکتاپرستی بیاورد، از ماشین‌های خیلی مدل بالا که هرچه در تصور شما می گنجد و از هر اون چیزی که وجود دارد بهتر و بالاتر هست. این است که علم مایه سعادت هست در دنیا و آخرت. نکته دیگری که در بین علم و مال تفاوت هست این هست که علم نیاز به در واقع محافظت و نگهبانی ندارد. برخلاف مال، برخلاف سرمایه، کسی پول داشته باشد همیشه دلهره دارد، همیشه استرس دارد، مبادا پولم از دست بدم، ببرم در داخل بانک بگذارم، صندوق بخرم، نمیدونم قفل بخرم، کلید بخرم، امکانات فلان بخرم تا اینکه از پول حفاظت بکنم. نگهبان داشته باشه، بانک و پول من باید نگهبان داشته باشد و انسان رو در واقع خسته می کند. برعکس این که انسان اگر علم و دانش داشته باشد، علم در داخل قلب انسان هست، علم در داخل دل انسان هست و نیاز به محافظت ندارد، نیاز به این که انسان در مسیر خسته بشه نیاز به چنین چیزی ندارد. به همین خاطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح فرمودند که 2 چیز قابل غبطه خوردن هستند. یکی که کسی که علمی دارد و به علمش عمل می کند و یکی تاجری که مالی دارد و این مالش رو در راه اسلام خرج می کند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا حسد الا فی اثنتین، غبطه خوردن نیست مگر در 2 چیز. رجل آتاه الله مالا فسلطه علی حلکته فی الحق او علی حلکته فی الحق، فردی که الله متعال به مال عنایت کرده و او ثروتش را در راه حق انفاق میکند. و رجل آتاه الله حکمتا فهو یقضی بها و یعلمها، و فردی که الله متعال به علم و دانش و حکمت عنایت کرده، او با این علم و دانشش قضاوت میکند، نظر میدهد، رأی میدهد و همچنین بهش عمل میکند. پس علم و دانش در قلب انسان هست و میتواند برای انسان مفید باشد و خسته هم انسان رو نمیکنه، برخلاف مال و ثروت که باعث خستگی انسان میشود. و اون سعادتی که در قلب طالب علم وجود دارد، در قلب علما وجود دارد، به خاطر اینکه در زندگی خودشون در سایه نور و در سایه اون علم و دانش حرکت میکنند، هیچ کسی ازش برخوردار نیست.
انسان مؤمن و انسانی که در دلش بر دلش نور علم تافته و بیدار شده به وسیله علم و دانش، نگاهش به دنیا این گونه هست که ان اصابته سرا شکر فکان خیرا له و ان اصابته ضرا صبر فکان خیرا له. اگر نعمتی بهش برسد مغرور نمی شود، کار خرابی نمی کند، به فساد کشیده نمی شود، بلکه سپاسگزاری می کند، میگوید بار الله شکر، این نعمتی است که تو به من عنایت کردی، احساس سعادت. و اگر مصیبت و گرفتاری بهش برسد صبر می کند و میداند که در این مصیبت و گرفتاری من اجر دارم، من پاداش دارم، خداوند به من اجر و پاداش میدهد، باعث کفاره گناهان من می شود، باعث رفع درجات من می شود. در نتیجه باز هم احساس سعادت هست. این هست که اون علمی که بیشتر به انسان سعادت دست می دهد علم شریعت و علم دین هست. و انسان مؤمن همیشه انسان قانعی است، تلاش می کند، زحمت می کشد، به دنبال حلال می رود. اگه بهش رسید میگه خدای شکر، این نعمتی است که تو به من عنایت کردی. و اگر بهش نرسید میگه قدر الله ما شاء فعل، بار الله این تقدیر تو بود، من که تلاش خودم رو کردم و وجدانم ناراحت نیست از این که تنبل بودم، بیکار بودم، در داخل خونه خوابیدم، بلکه خوشحال هستم از این که در این مسیر و در این راستا حرکت کردم. این است که علم و دانش باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره علم و دانش و دعوت خودشون این گونه مثال زدند. فرمودند مثال اون چه که خداوند مرا با آن مبعوث ساخته، یعنی دعوت من، علم و دانش من، مانند بارانی است که بر زمین میبارد. این زمینهایی که باران بر اونها میبارد سه نوع زمین هستند. یکی زمین حاصلخیزی است، زمین خوبی است که آب رو جذب میکند و باعث رویش گیاهان میشود و انسانها و حیوانات و موجودات زنده از اینها استفاده میکنند. و این مانند عالمی است که علم رو فرا میگیرد، خودش بهش عمل میکند و به دیگران هم میآموزد. و دوم فرمود زمینی است که زمین سفتی است، آب رو در خودش نگه می‌دارد، آب درش نفوذ نمی‌کنه، دیگران استفاده می‌کنند، اما خود اون زمین از آب استفاده نمی‌کند. این مانند عالمی است که علمش را به دیگران می‌رساند اما خودش کمتر به علمش عمل می‌کند. و مثال سوم فرمودند که زمین سوم زمین شوره‌زاری است که نه آب رو خودش استفاده می‌کند و نه به دیگران استفاده می‌رساند و این اون شخصی است، مثال اون فردی است که به دنبال علم و دانش نمی‌رود و علم و دانش رو نمی‌پذیرد. این هست که ما باید مانند زمین حاصلخیز باشیم. ما باید کسانی باشیم که مفید باشیم، مسائل رو یاد بگیریم و به دیگران بیاموزیم تا اینگونه مسیر دین و دعوت رو درست حرکت بکنیم. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل عنایت بکند، توفیق این که علم و دانش رو بیاموزیم و به دیگران هم بیاموزانیم. از اینی که ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.